همه چی از یه مهمونی شروع شد. مهمونی که از طرف یکی از دوستای صمیمیم دعوت شده بودم و تصمیم داشتم بدون اطلاع همسرم به اونجا برم. چون همسرم سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم. شمایی که با حضور قشنگتون چراغ این محفل رو روشن نگه داشتید. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. و امشب اومدم تا با یک سرگذشت تک قسمتی مهمون خونه های گرم و دلای مهربونتون باشم. من زیبام. شاید خودم اونقدر زیبا نباشم، اما اسمم زیباست. از بچگی یواشکی عاشق پسر داییم بودم و این عشق تو تموم وجودم ریشه زده بود. روزی که داییم منو واسه خسرو خواستگاری کرد رو ابرا بودم. چهرم معمولی بود اما بازم خواستگار داشتم. همه رو به عشق این که یه روزی خسرو پا پیش بذاره رد کردم. تا بالاخره خدا صدامو شنید. روزی که داییم اومد و با پدرم راجع به ازدواج من و خسرو حرف زد، سرمو فرو کردم تو بالش و از خوشحالی جیغ کشیدم. خسرو همونی بود که میخواستم. قد بلند بود و چارشونه. چشمای قهوه‌ای روشنش دلمو میلرزون. صدای بم و لحن صحبتش منو به خلسه شیرین میبرد. روز خواستگاری وقتی رفتم تو اتاق بهم گفت زیبا، میخوام بدونی من هیچ وقت به چشم زن خودم نگات نمی‌کردم. اینو گفتم فکر نکنی نگاهام بهت منظوردار بوده. ولی از الان به بعد میخوام خانومم بشی و میخوام با عشق نگات کنم. و آخ که دل من قنج رفت برای صداقت و محبتش. اما بعد از نامزدیمون تازه متوجه شدم که خسرو چقدر غیرتی و متعصبه و من اون رفتارا رو پای توجهش میذاشتم و رو ابرا سیر میکردم. 1 سالی نامزد موندیم تا سربازیش تموم شه. تو این مدت حتی از دورم حواسش بهم بود. با کی میرم، با کی میام، کجا میرم، کیا هستن. اوایل برام این غیرتش جذاب بود و نشونه عشق. ولی دروغ چرا؟ کم کم داشتم اذیت میشدم. حتی اگر تو دانشگاه با یکی از همکلاسیام هم کلام میشدم و میفهمید، پدرمو در می آورد. اگه میفهمید جایی رفتم و بهش نگفتم، تا چند روز با هم سرد میشد. کم کم مادرم فهمید مشکلم چیه. بهم دلداری داد و گفت بابات هم همین جوری بود عزیزم. نگران نباش. اون چون الان ازت دوره حق داره نگرانت باشه. بهت قول میدم همین که بری سر خونه زندگیتون و اعتماد همدیگر رو جلب کنید، همه چی درست میشه. با حرفاش دلم آروم گرفت و سعی کردم دل به دل خسرو بدم تا بیشتر از این بینمون شکراب نشه. از جاهای شلوغ دوری میکردم. مهمونیایی که اون نبود نمیرفتم. تو دانشگاه جواب هیچ کسی رو نمیدادم. برام سخت بود. ولی وقتی میدیدم خسرو چجوری به هم محبت میکنه و بیشتر از قبل دوستم داره، غرق لذت میشدم و تحمل میکردم. بالاخره سربازیش تموم شد و ما رفتیم سر خونه زندگیمون. اوایل سخت میگذشت. گاهی اشکم در میومد. 2 آدم متفاوت با افکار متفاوت بودیم. از لحاظ مالی هم خسرو دوست داشت روی پاهای خودش وایسه. واسه همین سخت میگذشت بهمون. ولی کم کم با هم کنار اومدیم. هنوز میتونست قلبمو بلرزونه و همین واسم کافی بود. طبق حرفای مامان تعصبای بیجای خسرو کم کم داشت رنگ میباخت. اما هنوزم میشد گفت مرد غیرتی بود و هنوزم با مهمونیای غیر خانوادگی و دوستانه مخالف. 2 سال از زندگیمون زیر یه سقف میگذشت و کم کم داشت درسم تموم میشد که یه روز تو کافی نت کنار دانشگاه یکی از دوستای قدیمیمو دیدم. آتوسا. با دیدنش یاد آتیشایی که تو مدرسه میسوزوندیم افتادم. با لبخند رفتم سمتش و صداش زدم. برگشت سمتم و با چشمای ریز شده نگام کرد. لبخندمو که دید چشماش گرد شد و گفت خودتی زیبا. چشمامو رو هم فشردم و همدیگر رو با کلی شور و شوق بغل کردیم و اشک ریختیم. تازه فهمیدم چقدر دلم براش تنگ شده بود. آدرس خونه و شماره هامونو به هم دیگه دادیم و قرار شد بیشتر همو ببینیم. اما من تازه بعدش بود که یاد خسرو افتادم. خسرویی که از رفت و آمدایی که خانوادگی نبودن هیچ خوشش نمی اومد. همین که برگشتم خونه با عجله باهاش تماس گرفتم و توضیح دادم که دوست قدیمیمو دیدم و مجبور شدم بهش آدرس بدم. از گفتم مجبور که زیاد گیر نده. وقتی حرفامو شنید گفت خانومم، گفتم که زیاد اهل دوست و رفیق و رفت و آمد باهاشون نیستم. خوشم نمیاد تو هم باشی. این که دیگه گفتن نداره بعد از 2-3 سال. تو ذوقم خورده بود و با صدایی که ناراحتی ازش مشخص بود گفتم آخه عزیزم، تو بیشتر سر کاری، منم جز دانشگاه و خونه هیچ جا نمیرم. خب حوصله‌ام سر میره. آتوسا دوست صمیمی دوران مدرسمه. چی میشه بتونیم همو ببینیم؟ نفسشو پر حرص بیرون داد و گفت متأهله یا مجرد؟ سری با ذوق گفتم مجرد عزیزم.
کلاً ازدواجی نیست. با مادرش تنها زندگی میکنن. خواهرش هم ازدواج کردن، برادرم نداره. پدرش هم 2 سال فوت کرده. یعنی همگیشون خانومن. بعد از چند لحظه مکث با صدایی که نارضایتی توش موج میزد گفت باشه. فقط همین بار زیبا. باشه. اونقدر خوشحال شدم که از پشت گوشی براش بوس فرستادم و گفتم وای عاشقتم. چشم آقا، چشم. از ذوقم خندید و بعد از یکم دیگه حرف زدن قطع کردیم. پشت بندش زنگ زدم به آتوسا و برای فردا باهاش قرار گذاشتم. ذوق عجیبی داشتم. اونقدر فقط فک و فامیلو دیده بودم که ذوق دیدن دوستامو داشتم. اون شب بهترین شامو واسه خسرو پختم. به جبران اجازه‌ای که داده بود. حتی به این فکر نمی‌کردم که چرا اینقدر دارم از خودم به خاطرش میگذرم. فردا شیرینی و چند نوع میوه و دسر درست کردم و منتظر آتوسا موندم. قرار بود ساعت 4 بیاد و شامو با ما بگذرونه. از ظهر قرمه سبزیمو بار گذاشته بودم و حسابی به خودم رسیدم. رأس ساعت رسید و اینطور شد که از اون روز به بعد رفت و آمد و رابطه من و آتوسا دوباره شروع شد. اون شب با آتوسا اونقدر گفتیم و خندیدیم که نفهمیدیم که 9 شد و خسرو اومد. با دیدنش اول دست و پامو گم کردم. با اینکه اجازه داده بود ولی همیشه جلوی نگاهش هول می‌شدم. به آتوسا از سختگیری خسرو گفته بودم. خسرو سرسنگین سلام داد و خواست بره تو اتاق که آتوسا با حجب و حیای خاصی گفت سلام آقا خسرو، ببخشید که دیر عرض ادب کردم. راستش این زیبایی بی معرفت که ما رو واسه عروسیتون دعوت نکرده بود. واسه همین افتخار آشنایی باهاتون رو نداشتم. تبریک میگم. الهی خوشبخت باشید. ماشاءالله خیلی به هم میایید. خسرو که از حرفای آتوسا انگار خوشش اومده بود، نگاه خاصی به من انداخت و رو به آتوسا گفت ممنونم. لطف دارید. خوش اومدید. بفرمایید. از اینکه خسرو خوش اخلاق شده بود خوشحال شدم و با ذوق گفتم عزیز دلم، تا لباساتو عوض کنی میز شامو میچینم. خسرو لبخندی زد و بی حرف رفت تو اتاق. اون شب با وجود سکوت خسرو بازم بهم خوش گذشت. میشناختمش. سکوتش از سر ناراحتی نبود، از خستگی کار بود. بعد از رفتن آتوسا بدون اینکه راجع به اون چیزی بپرسه از کارش صحبت کرد و روز سختی که گذرونده بود. منم خوشحال از شرایط جدیدی که با اجازه خسرو به دست آورده بودم با اشتیاق به حرفاش گوش میدادم. از اون شب اما راحت تر میتونستم آتوسا رو ببینم. هفته ای 2 بار با هم قرار میذاشتیم و روحی از دست رفتمم داشت برمیگشت بهم. خسرو هم که میدید آتوسا دختر بدی نیست و منم شادتر از گذشته شدم چیزی نمیگفت، ولی بیشتر مایل بود قرارمون خونه خودمون باشه، نه جای دیگه. تو اون مدت اونجوری که از زندگی آتوسا فهمیده بودم عاشق یکی بوده که طرف بهش نارو زده و از اون به بعد آتوسا از همه مردا بیزار شده بود. سرگذشت تلخی داشت. با شنیدنش اشک ریختم و آتوسا هم سعی داشت بغض سنگین گلوشو پنهون کنه، اما موفق نبود. چندین بار بهم گفت زیبا، نمیخوام بدبینت کنم عزیزم، ولی حس میکنم زیادی به شوهرت اعتماد داری. نمیگم بدبین باشا، نمیگم دعوا را بنداز، ولی اینقدر شلو و رفته نباش. واسه خودت میگم خواهر، یکم جذبه داشته باش. وقتایی که آتوسا این حرفا رو میزد منم میخندیدم و میگفتم تو خسرو رو نمیشناسی، حتی رمز گوشیش تاریخ تولد منه. اون وقت چطوری میتونم بهش شک بکنم؟ آتوسا اما میخندید و میگفت دیوونه، من نگفتم شک کن. میگم هیچ وقت به هیچ کس اعتماد کامل نداشته باش، حتی شوهرت. حرفاشو قبول نداشتم، ولی واسه اینکه ناراحت نشه لبخند میزدم و چیزی نمیگفتم. آتوسا هفته 1 بار آخر هفته ها با دوستاش مهمونی داشتن. از رنگ و لعاب خانمای اونجا و لباسای عجیب و غریبی که میپوشیدن و آرایشای عجق وجقشون واسم تعریف میکرد. دروغ چرا؟ اونقدر با آب و تاب ازشون حرف میزد که منم دلم خیلی میخواست برم، ولی میدونستم گفتنش به خسرو یعنی اینکه باید دور آتوسا رو هم واسه همیشه خط بکشم. واسه همین با گذاشتن پا روی دلمو خواستم، تصمیم گرفتم فقط حسرت یه مهمونی رو داشته باشم به جای رفتن بهش و قطع ارتباط کامل با آتوسا. 3 ماهی از رفت و آمدای من و آتوسا گذشته بود و من هر روز کنجکاویم برای رفتن به مهمونی‌ها بیشتر میشد. 1-2 بار سربسته به خسرو گفتم که اگه دوست داره همکار یا دوستای متأهلش رو دعوت کنه تا ما هم بتونیم از اون مهمونی‌های دوستانه داشته باشیم. ولی واکنش تندی داشت و میگفت زیبا، چند بار بگم دوست ندارم پای رفقام به خونه باز بشه. آتوسا خانومم یه استثناست، چون دیدم چقدر حالتو خوب کرده، وگرنه همونم راضی نبودم. دیگه همین بحثو باز نکن. خوشم نمیاد در موردش حرف بزنیم. و من ناامیدتر از قبل بی خیال میشدم و چیزی نمیگفتم.
همه چیز تو زندگیمون خوب بود به جز همین موردی که شاید میشد روش چشم پوشید. یعنی واسه خیلیا مهم نبود، اما شایدم واسه خاطر اینکه شوهرم منو اینطور من میکرد من اینقدر حریص شده بودم. بعد از اون چند بار دیگه چیزی نگفتم. به خیال خودم گذر زمان این موضوع رو حل میکرد و به قول مادرم وقتی از زندگیم راضی بودم چرا یه مسئله کوچیک اوقات جفتمون رو زهر کنم. یه روز که با آتوسا رفته بودیم خرید، رو کرد به هم و گفت: زیبا، من 2 روز دیگه دارم میرم مهمونی دوستم. بازم نمیخوای بیای؟ به خدا خیلی خوش میگذره. اصلا هیچی مثل این مهمونی‌ها حال منو خوب نمیکنه. یه مش زنیم دوره هم میگیم و میخندیم. با خنده یه تلخی گفتم: تو که میدونی خسرو اجازه نمیده. پس دیگه چی میگی؟ چرا انقدر اصرار داری و هی نمک به زخم من میپاشی؟ با هیجان برگشت سمتم و گفت: خوب قرار نیست خسرو بفهمه عزیزم. فقط بیا با هم بریم. همین. بهش بگو میای خونه ما. بذار خودش برسونتت. بعدش با هم از اونجا میریم مهمونی. بعدش هم زود برمیگردیم خونه ما که وقتی اومد دنبالت متوجه نشه. با چشمای گرد شده گفتم: وای اصلا نه، من نمیتونم به خسرو دروغ بگم. پوفی کشید و چشماشو چرخون و با طعنه گفت: نه ترس، خسرو جون تو از دست نمیدی. یه شب فقط. دروغم نمیگی. فقط همه حقیقتو نمیگی. از آتوسا اصرار و از من انکار. اونقدر از سر و کولم بالا رفت و این کارو عادی جلوه داد که کم کم داشتم وسوسه میشدم. بالاخره با اکراه گفتم: حالا بذار فکرامو بکنم. ولی خودمم خوب میدونستم که این کارو میکنم، چون بعد جور وسوسه شده بودم. وسوسه‌ای که حرف و دلداری آتوسا باعثش بود. هرچند عذاب وجدان داشتم ولی میخواستم یه بار ریسک کنم. بالاخره روز مهمونی رسید. ناخودآگاه بیشتر از قبل خسرو محبت میکردم. شاید به خاطر عذاب وجدانم بود، ولی حس عجیبی داشتم. در حالی که حس عذاب وجدان داشتم، حس میکردم اون مهمونی رو باید برم. یعنی اصلا یه جورایی دلم میخواست برخلاف میل خسرو این کارو بکنم و به خودم ثابت کنم که اونطوری که آتوسا میگفت شلووا رفته نیستم و اگه بخوام کاری رو بکنم میتونم بکنم و اونقدر هم گوشم به دهن خسرو نیست. خسرو وقتی منو رسون جلوی خونه آتوسا گفت: مراقب خودت باش عزیزم. ساعت چند بیام دنبالت؟ همون لحظه حس کردم پشیمون شدم، ولی انگار دیگه دیر بود. با لبخندی سرد و وارفته گفتم: 9:30 بعد از کارت بیا با هم بریم خونه. و سری پیاده شدم تا پشیمون نشده بود. بعد از یه تکبوق خسرو رفت و من وارد خونه آتوسا شدم. از اضطراب همه ی وجودم یخ زده بود. آتوسا حاضر آماده بود و فقط میموند آرایش من. دلم عجیب شور میزد، ولی سعی کردم بهش بی توجه باشم. من که عذاب وجدانمو گرفته بودم تصمیم گرفتم حداقل یکم خوش بگذرونم که دلم نسوزه. بعد یه آرایش مختصر و پوشیدن لباسی که از قبل به آتوسا داده بودم برام تو خونش نگه داره، راه افتادیم. خدا رو شکر خونه‌ای که توش مهمونی بود نزدیک بود و زود رسیدیم. زیر لب بسم الله گفتم و وارد شدم. بوی عطر و میوه و دود قلیون با هم قاطی شده بود. آتوسا تقریبا با همه خوشو بش می‌کرد، ولی من عین مجسمه کنار وایساده بودم و با تعجب به بقیه نگاه می‌کردم. تا حالا از این جور مهمونی‌ها نرفته بودم. آتوسا به هم گفته بود مهمونی زنون است. رفتم سمتش و کشوندمش یه گوشه و با عصبانیت گفتم: آتوسا، خدا بگم چی کارت کنه؟ تو که گفتی همه خانومن، ولی اینجا مردم هست. اگه خسرو بفهمه پوستمو میکنه به خدا. آتوسا خندید و گفت: رنگ و روشو ببین، چرا انقدر سفید شدی تو؟ اینا بعضیاشون با شوهراشون اومدن، کاری با ما ندارن که. آقا خسرو شما هم اگه اهل معاشرت بود دعوتش میکردیم بیاد. صاحب مهمونی نرگسه، دوست صمیمیم. تولدشه، خیلی هم دختر خوب و باحالیه. همیشه دنبال شلوغیه. به هر کسی هم گفته با خودشون همراه بیارن. منم تو رو آوردم به شاینه دقم. تو رو خدا بی خیال شو و خوش بگذرون. این همه پیچوندی که حالا بیا این حرفا رو به من بزنی؟ هرسی نفسمو بیرون دادم و رفتم یه گوشه نشستم. آتوسا رو زیاد نمیدیدم، ولی تا سرش خلوت میشد میومد با هم غیبت میکردیم. کم کم داشت بهم خوش میگذشت. دیدن افراد غریبه که هر کدوم یه شکل و عقیده داشتن از نظرم جالب بود. خصوصا منی که چند سال اخیر اصلا تو این جور مهمونی‌ها نبودم. داشتم از پذیرایی مفصلی که میکردن استفاده میکردم که صدای در اومد. فکر کردم حتما باز مهمون جدید براشون اومده، چون خیلیا بعد از ما اومده بودن. اما شیرینی خامه‌ای که سر چنگال زده بودم تا بخورم توی دهنم خوش شد وقتی مهمون جدیدشون رو دیدم. خسرو. احساس کردم همه دنیا هوار شد رو سرم. حتی نمیتونستم شیرینی رو قورتش بدم. بیشتر از دیدن خسرو
دیدن اون زن کنارش که با اشوه دستاشو دور بازوی خسرو حلقه کرده بود منو میخکوب کرده بود. حتی نمیدونستم چه عکس‌العملی باید نشون بدم. با تکونای آتوسا به خودم اومدم. دستمو گرفت و با خودش کشید توی اتاق. به محض اینکه پام رسید تو اتاق با صدای بلندی زدم زیر گریه. جوری زار میزدم انگار دور از جون عزیزی رو از دست داده بودم. آتوسا بغلم کرده بود و زیر گوشم دلداری میداد، ولی هیچی نمیتونست آرومم کنه. از شدت عصبانیت دلم میخواست خسرو و اون زنیکه رو همونجا از بین ببرم. بی هوا از بغلش اومدم بیرون و هجوم بردم سمت در. میخواستم برم سراغشون و توف اندازم رو صورت خسرو که لحظه آخر آتوسا دستمو گرفت و نذاشت. نمیفهمیدم چی میگم. هزیون میگفتم انگار. مدام اسم خسرو و نارو زدنش رو میآوردم. آتوسا محکم تکونم داد تا به خودم بیام و با حرص گفت احمق نباش. گوشات با من زیبا. اگه الان بری فقط همه چی رو به هم میریزی. من بهت گفته بودم هیچ وقت به مرد اعتماد کامل نداشته باش. نگفته بودم؟ با تردید نگاش کردم و گفتم نکنه تو میدونستی آتوسا؟ مرگ من چیزی میدونی؟ با اخم گفت دیوونه ای. من همچین چیزی رو بدونم و بهت نگم. منم مثل خودت جا خوردم، ولی الان وقت جا زدن نیست دختر. من یه نقشه دارم که میتونی حسابی از خجالتش در بیای. اونقدر فکرم درگیر بود که نفهمیدم چی میگه. حس میکردم از درون دارم گر میگیرم، ولی دست و پام عین یه تیکه یخ شده بودن. قلبم تون میزد و زندگیم رو تموم شده میدیدم که آتوسا صورتمو بین دستاش گرفت و گفت پایه ی حق تو بگیریم یا نه؟ نمیفهمیدم چی میگه. واسه همین گفتم چه جوری؟ با نگاه خبیثانه ای گفت وقتشه حالا آقا خسرو تو بگیریم. ببین منو، خسرو پسر داییته. پس تو فامیل نمیشه تو یه طرفه بدون مدرک بری بهشون بگی که خسرو بهت نارو زده. احمق نباشو، بی برنامه تصمیم نگیر. گریه کن، خودتو خالی کن، ولی اینا رو بذار برای بعد اینکه حق تو گرفتی. و شروع کرد به تعریف تصمیمی که داشت. هر لحظه اما با شنیدنش من متعجب تر می شدم. آتوسا مغزش زیادی کار می کرد. شایدم من زیادی خنگ بودم. البته که آتوسا زخم خورده این قضیه بود و شاید واسه همین میدونست باید چی کار کنه. ولی تو زیادی ساده بودن و زود باور بودن من شکی نبود. از وقتی دست چپ و راستم و شناختم عاشق خسرو شده بودم و اگه میگفت میرم براش میمردم. آخر سرم نارو زدن شد دستمزدم. با خودم گفتم حالا که اون برای زندگیمون ارزش قائل نیست چرا من باشم؟ با حرفای آتوسا رفتم تو فکر. به اصرار آتوسا همونجا تو اتاق موندیم. آتوسا به نرگس زنگ زد و ازش خواست بیا تو اتاق. فقط در حد سلام احوال پرسی و تبریک تولد دیده بودمش. ولی حالا قرار بود تو نقشمون کمکمون کنه. پوزخندی زدم به زندگیم و به سادگی خودم. واسه جمع جور کردن زندگیم دست به دامن غریبه ها شده بودم. نرگس با تعجب اومد تو اتاق. چشمای آرایش شدش رو گرد کرد و گفت آتوسا تو اینجا چه غلطی میکنی؟ 1 ساعته دارم دنبالت میگردم. فکر کردم رفتی. چرا از تو اتاق صدام نمیکنی و زنگ میزنی؟ آتوسا سریع درو بست و تون به نرگس گفت اینا رو ول کن نرگس جون. فقط به هم بگو این مرده که تازه اومده کی بود؟ نرگس با تعجب پرسید کدوم؟ خسرو رو میگی؟ از شنیدن اسمش دلم هوری ریخت. وخمام رفت و همه به استداش میزدن. حتی غریبه ها. احساس میکردم تنها کسی که نسبت بهش غریب است منم. منی که همسرش بودم. آتوسا نیم نگاهی به من کرد و گفت آره خسرو رو میگم. نرگس بی خیال شونه بالا انداخت و گفت نامزد بهار است. بهاره رو که میشناسی، از دوستای دانشگاه همه. ما هم خیلی صمیمی نیستیم ولی تو مهمونیای همدیگه شرکت میکنیم. حالا چی شده؟ با آوردن اسم نامزد چشمام سیاهی رفت. آتوسا با نگرانی نگام میکرد. با لبای خوش شده پرسیدم نامزد یعنی عقد کردن؟ نرگس شونه بالا انداخت و گفت والا بهاره گفته فعلا یه خطبه محرمیت خوندن تا بتونن کارای عقد و عروسیشون رو انجام بدن. ظاهرا هنوز عقد نکردن. فشارم افتاده بود. آتوسا اومد سمتم و شونه‌هامو ماساژ داد. نرگس با کلافگی و گیجی گفت آتوسا بمیر بگو چی شده دیگه. من همه مهمونا رو ول کردم اومدم اینجا، تو واسه من 20 سالی تر میکنی؟ آتوسا با غیظ گفت این خانومی که اینجا داره از حال میره زن همون آقا خسروی عاشقه، نامزد بهار خانم شما. نرگس با چشمای گرد شده و لکنت گفت چی؟ شوخیه دیگه، دوربین مخفیه. آتوسا بی خیال شونه‌های من شد و رفت سمتش. نرگس وقت توضیح ندارم، فقط نذار کسی بیاد این اتاق، خواهش میکنم.
اصلا دوست ندارم تولدت به هم بخوره. من و زیبا همینجا میشینیم تا خسرو بره، بعدش ما میایم. نرگس هنوز مات و مبهوت ما رو نگاه میکرد. به سختی از جا بلند شدم و رفتم جلو. دستاشو گرفتم تو دستای سردم و گفتم ببخشید که آشناییمون با همین جوری شد. ببخشید که مجبور شدی مهموناتو ول کنی و بیای پیش ما. ولی خواهش میکنم نزار ما رو ببینه. من براش برنامه‌های زیادی دارم. نمیخوام همش به هم بخوره. نرگس با بغض یه دفعه بغلم کرد و با حالی نزار گفت خاک بر سر بی‌لیاقتش کنن. مگه تو چی کم داشتی که این کارو باهات کرده؟ الهی هر کس نارو میزنه سرش بیاد. منم با شما. از الان به بعد تو هم مثل آتوسایی واسم. معلوم بود حسابی دلش به حالم سوخته. از محبتش بغض کردم و خواستم چیزی بگم که از بغلم اومد بیرون و گفت بشین میگم ازتون اینجا پذیرایی کنن. رنگ برو ندارین. بعدم یه جوری آقایونو دست به سر میکنم برن تا مهمونی بشه زنونه. اوکی. به زور لبخند زدم و سرمو تکون دادم. چقدر دنیا کوچیک بود. چطور ممکن بود که تو اون مهمونی من خسرو رو ببینم؟ اونم دست و دست با یه دختر غریبه. به نظرم همه کار خدا بود. و اینکه همیشه میگن ماه پشت ابر نمیمونه. افکارمو پس زدم و رو با آتوسا گفتم چقدر نرگس مهربون و خونگرمه. ولی چرا یهو بغض کرد؟ آتوسا با چشمای قرمز شده نگام کرد و با پوزخند گفت نرگس از شوهرش 2 سالی هست جدا شده. تو خونه خودش مچشو با یه زن از خودش بزرگتر گرفته. واسه همین نسبت به این مسائل حساسیت خاصی داره. الانم مطمئنم داره مثل یه مار به تومش به خسرو نگاه میکنه. با شنیدن اسم خسرو دوباره یاد بلایی که سرم اومده بود افتادم و دنیا رو سرم خراب شد. مطمئن بودم دیگه هیچ وقت حالم خوب نمیشه. یعنی خوب دیگه برام معنایی نداشت. حس کسی رو داشتم که یهو میفهمید بچه ی خانواده‌اش نیست، یا میفهمید چیزی که سالها دلش بهش خوش بوده دیگه مال اون نیست. یعنی از اولم نبوده. حسم اونقدر بد و غیر قابل تحمل بود که حاضر بودم همون لحظه بمیرم. ولی همه چی به قبل از مهمونی برگرده. از بیرون صدای دست و جیغ و رقص می اومد. انگار قسمت بود من بیام این مهمونی و چشمم به روی حقیقت باز بشه. بعد از چند دقیقه یه نفر برامون یه مقدار کیک و شربت آورد. از اینکه با نرگس آشنا شدم نمیدونستم خوشحال باشم یا ناراحت. خوشحال از دوست جدیدی که داشتم و ناراحت از اینکه تو تولدش تلخ‌ترین راز زندگیم رو فهمیدم. یکم که گذشت صدای نرگس رو شنیدم که با خنده میگفت خیلی خوب دیگه. آقایون کیکتونم که خوردین. تشریف برید واسه شام واحد بغلی که میخوایم جمع و زنونه کنیم. مردای جمع کمی بعدش با شوخی و خنده داشتن میرفتن بیرون. با تعجب آتوسا گفتم چرا واحد بغلی؟ مگه خونه همسایه نیست؟ آتوسا در حالی که شقیقه هاشو ماساژ میداد گفت نه جونم، خونه مادرشه. معمولا تو مهمونیاش اونجا رو هم آماده میکنه واسه زنون مردونه. آهانی گفتم و خواستم بهش بگم سری بریم بیرون که صدای خسرو منو میخوب کرد. خسرو داشت با یه لحن مشمئز کننده رو به نرگس میگفت ای بابا نرگس خانم، من تحمل یه لحظه دوری از خانوممو ندارم. نمیشه تعویض قائل بشین من اینجا بمونم پیش بهار جان. احساس میکردم خوابم. احساس میکردم از بلندی دارم سقوط میکنم. دیگه نه چیزی میشنیدم نه چیزی میدیدم. فقط تاریکی مطلق بود. بین تمام اون مردا چرا باید خسرو فقط از این حرفا میزد؟ البته خب معلوم بود، چون خسرو مثل مردای دیگه با زن واقعیش اونجا نبود. با زنی بود که همش در حسرت دیدارش بود و باید پنهون از چشم من به دیدارش میرفت. واسه همین تاب و تحمل 1 دقیقه دوریشو نداشت. چشمامو که باز کردم دیدم نرگس و آتوسا با چشمای نگران بالا سرم نشستن. با خجالت بلند شدم و گفتم وای ببخشید، باعث درد سرتون شدم. نرگس با مهربونی گفت عزیزم لازم نیست معذب باشی. الان اون مرتیکه رو بیرون کردم و فقط بهار بیرونه. من میبرمش توی یکی از اتاقا به بهونه این نشون دادن نقاشیم. شما هم سری برین. فردا هم یه قرار میذارم همو ببینیم. منم پایه نقشتونم. از اینکه بین این همه حس بد میدیدم کسایی هستن که بتونم باهاشون درد و دل کنم خوشحال شدم. ولی خوشحال بودم برای اون لحظه من مضحک به نظر میرسید. من زندگیمو باخته بودم و نمیدونستم باید چجوری با خسرو مثل قبل رفتار کنم. بعد از اینکه نرگس یه پیامک واسه آتوسا فرستاد، سری هر دو از اتاق بیرون زدیم و نفس زنو خودمونو به خونه‌شون رسوندیم. قرار بود نیم ساعت بعدش که دوباره مردا برمیگشتن خونه نرگس، آتوسا زنگ بزنه و به خسرو بگه من حالم بد شده. نرگس هم همه حالتاشو زیر نظر بگیره و بهمون خبر بده. وقتش که شد، آتوسا با گوشیم به خسرو زنگ زد. 1-2 بار اول جواب نداد. شاید اگر تو خونه و بی خبر از همه جا بودم، فکر می‌کردم کار داره و
چند دقیقه بعد بهش زنگ میزدم. ولی وقتی میدونستم کجاست و چرا جواب نمیده، داشتم آتیش میگرفتم. آتوسا که دید خسرو جواب نمیده، به نرگس زنگ زد. نرگس گفت خسرو با عقب صفحه گوشیش نگاه میکرده، ولی نمیتونسته جواب بده چون بهاره دقیقاً بغل دستش نشسته بوده. بهاره، آخس بهاره. سعی کردم قیافش رو به یاد بیارم. یه دختر با قد بلند، لاغرتر از من. اونقدر آرایش داشت که من تو روز عروسیم اونقدر آرایش نکرده بودم. بینیش بی‌نقص بود. بینی من اما یه قوز کوچیک داشت. اما من هیچ وقت به عمل فکر نمی کردم. در حالی که بینی اون عملی بود. اعتراف سختی بود. ولی اون خیلی قشنگتر از من بود. بغض کردم و با صدای لرزون به آتوسا گفتم مگه از خسرو قشنگتر تو دنیا نیست؟ مگه من تا یکی خوش‌تیپ‌تر دیدم باید خسرو رو فراموش کنم؟ باید نارو بزنم؟ اون حق نداشت و من این کارو بکنه. آتوسا اومد سمتم و سرمو تو بغلش گرفت. با گریه نالیدم اگه ازم سیر شده بود باید اول ازم جدا میشد، بعد میرفت و هر کی که قشنگتره. دارم دیوونه میشم آتوسا. دارم دیوونه میشم. اونقدر گریه کردم تو بغلش که بیحال شدم. بعد از چند دقیقه صدای زنگ گوشیم بلند شد. خسرو بود. با صدای گرفته و دلی شکسته جوابشو دادم. الو، خسرو. صدای آهنگ و شلوغی نمی اومد. انگار رفته بود بیرون صحبت کنه. با لحن نگرانی گفت جانم عزیزم، چی شده؟ صدات چرا گرفته؟ از شنیدن صداش دوباره داغ دلم تازه شد، ولی نذاشتم بفهمه که چقدر شکستم و خورد شدم. و با همون لحن گفتم حالم بد شد. زنگ زدم بهت بگم بیای دنبالم، ولی فکر کنم سرت شلوغ بود. الان یکم بهترم. میتونی بیای دنبالم؟ خسرو بعد از چند ثانیه سکوت گفت چت شده قربونت برم. من مشتری دارم. کارم تموم شه میام دنبالت. مشتری؟ چشمامو با درد بستم و با محبت ساختگی گفتم خسته نباشی عزیزم. پس منتظرتم. بعد از خداحافظی ما آتوسا به نرگس زنگ زد. اونم به همون گفت همین که بهار اومده پیش من، خسرو سری رفته بیرون و جواب تلفنمو داده. وقتی هم برگشته کلافه بوده. بهار ازش پرسیده چی شده، اونم بهش گفته چیزی نیست عزیزم. برای خواهرم مشکلی پیش اومده، باید زودتر برم. بهار هم با ناراحتی گفته پس تو برو، من بعداً آژانس میگیرم و برمیگردم. خسرو اما گفته غیرتم اجازه نمیده خانومم با آژانس بره. میرم پیشش، وقتی مهمونی تموم شد میام دنبالت میبرمت خونه عزیزم. بعدش هم سرسری با همه خداحافظی کرده و کلافه راهی شده. دیگه داشتم رسما پس میافتادم. این همه فشار برام زیادی بود. 10 دقیقه نگذشته بود که خسرو زنگ زد و گفت دم در منتظرمه. نمیفهمیدمش. چرا باید بترسه از این که من بفهمم؟ مگه از من ساده ترم بود؟ چرا باید نگرانم بشه؟ خسرو تبدیل شده بود به یه معمای مجهول تو زندگیم. خسرو با دیدنم چشماش نگران شد. آتوسا زیر بغلمو گرفته بود و منو تا ماشین همراهی میکرد. درسته حالم خوب نبود، ولی نه اون قدری که نتونم راه برم. این بخشی از نقشه بود واسه اینکه اون شب نمیتونستم باهاش عادی برخورد کنم. باید خودمو میزدم به مریضی. خسرو دست باچه اومد پایین و گفت چی شدی خانومم؟ خانومم. یاد حرفای تو مهمونی به بهاره افتادم و چشمام پر از اشک شد. اشک توی چشمامو که دید تعجب کرد و گفت یعنی اینقدر حالت بده؟ اصلا چی شد که حالت بد شد؟ اینو گفت و برگشت سمت آتوسایی که با قیز داشت نگاش میکرد و گفت چی شده آتوسا خانم؟ چیزی خورده؟ آتوسا با لحن سردی گفت نه، یهو فشارش افتاد. همین. خسرو با اخم گفت همین؟ نداره راه بره. آتوسا شونه‌ای بالا انداخت و دیگه چیزی نگفت و اومد سمتم و بعد از بوسیدن گونم گفت عزیزم مراقب خودت باش، فردا بهت سر میزنم. خسرو حسابی به هم ریخته بود و ناراحت بود. البته به ظاهر، اما دیگه ناراحتیش واسه من مهم نبود. منی که جونمو میدادم براش، یه شب انقدر ازش دور شده بودم. تو راه خسرو مدام نگام میکرد، ولی من زور زده بودم به بیرون. هر کاری میکردم نمیتونستم تظاهر کنم. طاقت نیورد و پرسید چرا چیزی نمیگی عزیزم؟ احساس میکنم یه چیزیته. مثل همیشه نیستی. تو دلم هزاران بار سرش داد زدم و به نارو زدن متهمش کردم. ولی همه سعیمو کردم که بروم نیارم. هرچند خیلی سخت بود. برگشتم سمتش و لبخندی زدم و گفتم الان که میبینمت خوبم عشقم. نمیدونم فشارم چرا یهو افتاد، ولی خوبم. نمیشه 1-2 دقیقه واسه شوهرم ناز کنم؟ خسرو چشماش برق زد و دستمو گرفت تو دستاش. داشتم عذاب میکشیدم. دستاش تا همین 1 ساعت پیش تو دست بهاره بود. نامحسوس دستمو از زیر دستش کشیدم بیرون و گفتم چه خبر؟
زیر چشمی نگام کرد و گفت هیچی عزیزم، مثل همیشه. مشتری اومد و رفت و ما هم سرمون شلوغ بود. به تو خوش گذشت؟ میخواستم بگم به تو که بیشتر خوش گذشت، ولی جلوی زبونمو گرفتم و به جاش لبخند نیم بندی زدم و گفتم آره خوب بود، فقط خیلی خوابم میاد. سرعت ماشین رو بیشتر کرد و گفت به خاطر ضعف عزیزم، الان میریم خونه، راحت بگیر بخواب. رو بهش گفتم پس شام چی؟ چیزی خوردی؟ با تته پته گفت یه چیزایی تو مغازه خوردم. تو به فکر اینا نباش عزیزم. چشمامو بستم و به گذشته فکر کردم. انگار تازه داشت بهونه‌های جور و جورش برام معنی پیدا می‌کرد. چقدر ساده بودم. چقدر تو خلوتش به من می‌خندید. میگفت دیر میام، مشتری دارم، من نگران خستگیش می‌شدم. میگفت بیرون یه چیزی خوردم، تو راحت شامتو بخور، من نگران معده‌اش می‌شدم. میگفت مهمونی نریم، مهمونی ندیم، من قربون غیرتش می‌رفتم. خاک بر سر نثار خودم کردم و گفتم حقته زیبا، حقته. تو همیشه در دسترس خسرو بودی و زیادی عاشقش بودی. خسرو هم لایق این همه اعتماد نبود، لایق این همه توجه نبود، لایق این همه احساسی که به پاش ریختی نبود. واسه همین فیلش یاد هندستون کرد و فکر کرد خبریه. نفهمیدم که رسیدیم خونه. اومد سمتم، کمکم کرد، رفتیم داخل. موقع رفتم به داخل خونه یهو متوجه عطرش شدم. این عطر مردونه نبود. شاید بارها این عطر روی کتش احساس کرده بودم، ولی حتی به ذهنم خطور نمی‌کرد که عطر یه زن روی کتش باشه. همش میگفتم تو مغازه رفت و آمد زیاده، کلی زن و مرد میرن و میان اونجا، بوها با هم مخلوط شده روی کتش نشسته. انگار یکی کنار گوشم یه بشکن زده بود و از خواب بیدار شده بودم. اون جمله معروف که میگه آگاهی درد داره رو با پوست و گوشتم حس می‌کردم. به بهونه خستگی و سردرد خودمو به خواب زدم، اما مطمئن بودم میره دنبال بهاره. نیم ساعتی گذشت که گوشیش زنگ خورد. اول اومد تو اتاق چک کرد بیدارم یا نه. بعد در آروم بست و گوشیشو جواب داد. جانم. آره عزیزم. حالی شکم بد شده بود، الان بهتره. نه قربونت برم. الان جلدی میام سراغت. قهقهه آرومی زد و گفت شیطون نشو دیگه. 10 دقیقه دیگه پیشتم. بعدم قطع کرد و با کمترین صدای ممکن در خونه رو بست و رفت. بغضم شکست. یعنی چند بار منو اینجوری قال گذاشته و رفته. داشتم دیوونه می شدم. وقتش بود. بیدار شدم و رفتم نشستم روی صندلی آشپزخونه. یه لیوان چای گذاشتم روبروم و به بخارش خیره شدم. بعد از نیم ساعت اومد خونه. با دیدنم به وضوح جا خورد. لبخند سردی زدم و گفتم کجا بودی؟ نمیدونست چی بگه. حالتاشو حفظ بودم. داشت دنبال یه بهونه درست و حسابی میگشت. یه دفعه انگار که یه چیزی به ذهنش اومده باشه، انرژی گرفت و گفت انقدر هول هولکی اومدم دنبالت، یادم رفته بود قفل بزنم به کرکره یه مغازه. رفتم زدم برگشتم عزیزم. تو چرا بیدار شدی؟ حالت بهتره؟ سردردت چطوره؟ غمگین خندیدم. چقدر خوب دروغ میگفت. آدم هوس میکرد باور کنه. تو افکار خودم بودم که صداشو شنیدم. با حرفی که زد تموم تنم یخ زد. میگم راستی زیبا، چند روزی باید برم تهران واسه مغازه خرید کنم. برو خونه مامان تینا، تنها نباشه قربونت برم. طبیعی بود. هر یه ماه یا 40 روز یه بار میرفت خرید. اون موقع ها با دلتنگی زیادی که داشتم میرفتم خونه مامان تا بتونم 2-3 روز دوریشو تحمل کنم. اما حالا که میدونستم اوضاع از چه قراره و میدونستم قراره بره پیش بهاره، نمیتونستم تحمل کنم. واسه همین با لبخند گفتم خیلی وقت با هم سفر نرفتیم خسرو جان. این بار منم باهات میام. چایی که داشت میخورد پری تو گلوش. هیروزمندانه لبخند زدم و گفتم حالا اینقدر ذوق نکن. خجالت میکشم. حالش که جا اومد با چشمای گشاد شده گفت چی گفتی؟ میدونی که خوش ندارم ببرم جایی که همه مرد باشن. اون وقت حالا تو میگی میخوام باهات بیام. مگه دارم واسه گردش میرم؟ اخماش حسابی رفته بود تو هم. اما من بی خیال لبخند زدم و گفتم عزیز دلم، این که ناراحتی نداره. یه اتاق میگیریم تو هتل، من میمونم، تو برو خریداتو بکن، بعد با هم میریم میگردیم. معلوم بود تو بد مخمسه گیر افتاده. بی توجه به بقیه چایش از جاش بلند شد و گفت همین که گفتم زیبا، تو که رو حرف من حرف نمیزدی. تو دلم گفتم احمق بودم که حرف نمیزدم. لیاقت این همه کنار اومدنای من و محبت و عشق منو نداشتی. و بدون اینکه به روی خودم بیارم گفتم پس میگم آتوسا بیاد اینجا پیشم بمونه. خسرو با چشمای ریز شده گفت تو یه چیزیت هست زیبا. میدونی خوشم نمیاد از رفیق بازی. بعد میگی 3-4 روز رفیق تو بیاری خونه. رفتم جلوش وایسادم و گفتم
پس سعی کن زودتر بیا که رفیقم 3-4 روز نمونه اینجا. باشه عزیزم. و رفتم سمت اتاق. این تغییر براش لازم بود. هنوز مونده بود تا اون روی منو بشناسه. صدای خسرو رو شنیدم که حالا کمی عصبانیتم چاشنی صدا شده بود و میگفت: زیبا، 2 روز با این دختره گشتی، اخلاقات از این رو به اون رو شده. دیگه نمیخوام باهاش بگردی. آهان. پس رسیدیم به همون جایی که من میخواستم. برگشتم سمتش و گفتم: باشه عزیزم، فقط یه شرط داره. چشماش برقی زد و گفت: چه شرطی؟ شونه بالا انداختم و گفتم: این که منم باهات بیام تهران. لباشو از عصبانیت جمع کرد و گفت: حرفشم نزن. سفر کاریه، تفریحی که نیست. بغضم گرفت اما قورتش دادم و گفتم: پس تو هم حرفشو نزن عشقم. من تنها نمیمونم تو خونه. ولی خونه مامانینا هم نمیرم. آتوسا میاد پیشم. مطمئن باش هیچ ضرری برای زندگیمون نداره. خسرو دیگه حرفی نزد، ولی دلخوری رو از تو چهرش میخوندم. اگه من زیبای قبل بودم الان میرفتم سراغش. منت کشی میکردم و ازش میخواستم منو ببخشه و تهش همونی میشد که اون میخواست. اون میدونست من این کارو میکنم که قهر کرد و رفت روی مبل دراز کشید. ولی نمیدونست من دیگه زیبای قبل نیستم و نمیشم. رفتم تو اتاق، درو بستم و سعی کردم بخوابم. اونقدر اما فشار عصبی اون شب روم زیاد بود که تا دمدمای صبح خوابم نبرد. وقتی از خواب بیدار شدم خسرو نبود. دیگه باید به این شرایط عادت میکردم. سخت بود ولی میشد. بغضی که میخواست سرباز کنه رو قورت دادم و رفتم سراغ صبونه. لیوان چای دیشبمون هنوز روی میز بود. پس بدون صبونه رفته بود. زیبای قبلی الان باید بهش زنگ میزد و با ناراحتی بهش میگفت چرا صبونه نخورده رفته و کلی بهش اصرار میکرد که حتما یه چیزی بخوره تا معدش اذیت نشه. ولی اون زیبا مرده بود. یعنی خسرو اونو از بین برده بود. برای خودم صبونه مفصلی چیدم و خوردم. آتوسا که زنگ زد همه چیزو واسش تعریف کردم. خندید و گفت: بابا باریکلا، من گفتم الان همه چیو میذاری کف دستش. تلخ خندیدم. خودم هم باورم نمیشد اینجوری تغییر کردم آتوسا. ولی نارو زدن داغیه که همه چیو ذوب و تو خودش حل میکنه. زیبای قبلی رو از بین برد و حالا یه نسخه جدید از خودم دارم میبینم آتوسا. آتوسا با ناراحتی داشت دلداری میداد. ولی یهو انگار یه چیزی یادش اومده باشه داد زد: زیبا. گوشی رو از گوشم فاصله دادم و گفتم: چته؟ چرا داد میزنی؟ کر شدم. با هیجان گفت: فکر کنم میخواد بره کیش. زیر پام خالی شد انگار. به سختی پرسیدم: چی؟ کجا؟ کیش دیگه. نرگس زنگ زد گفت بهار دیشب بهش گفته میخواد با خسرو 3-4 روزه بره کیشو برگرده. داشتم از غصه دق میکردم. دیگه نتونستم تحمل کنم و گریه کردم. و گفتم: حالا چی کار کنم آتوسا؟ آتوسا به هم تشر زد: هر کاری جز گریه و آبخوره. به نرگس میگم ساعت دقیق پروازشونو یه جوری از زیر زبون بهاره بکشه بیرون. خب بعدش ما وارد عمل میشیم. میریم فرودگاه و اونجا اسمشو در میاریم تا مدرک داشته باشیم ازش. بعدش هم واسه این 3-4 روز یه برنامه توپ برات میچینم تا از این حال و هوا در بیای. پوزخند زدم. مگه میشه از این حال و هوا در بیام؟ اونم درست فردای شبی که فهمیدم شوهرم بهم نارو زده. ناچارن قبول کردم و بعد از یکم صحبت دیگه قطع کردیم. طبق روال خواستم برم سراغ نهار، ولی وسط راه از حرکت وایسادم. امروز میخوام واسه خودم باشم. از کشویی که خسرو همیشه توش پول میذاش مقدار زیادی پول برداشتم. آماده شدم و رفتم بیرون. میخواستم فقط واسه خودم خرید کنم. انگار تازه داشتم خودمو میدیدم. همیشه به خاطر رعایت جیب خسرو پا روی دلم و خواسته هام میذاشتم. عاشق مسافرت بودم، ولی وقتی خسرو میگفت پول زیادی نداریم یا میگفت الان فصل مشتریه بذار پول جمع کنم 2 روز میریم شمال و برمیگردیم، سعی میکردم درکش کنم و بهش فشار نیارم. لوازم آرایش کمی داشتم، اونا هم همه قدیمی شده بودن. لباسامو نو نگه می‌داشتم تا خسرو بتونه پول جمع کنه و بهش فشار نیاد. ولی دیگه تموم شد. داشت با نامزدش میرفت کیش. باید اون سفر رو واسش رویایی میکردم. به خودم قول دادم کاری کنم که اون سفر بهش زهر بشه. با همه اون پولا هر چی واسه خودم نیاز بود خریدم. از لوازم آرایشی که از عروسیم تا الان هیچی جز چند تا رژ لب نخریده بودم گرفتم تا لاک و لباس خونگی و بیرونی. آخرشم رفتم یه پیتزا رو تنهایی تموم کردم و برگشتم خونه. با وجود همه غمی که داشتم اون روز اما حس خوبی پیدا کرده بودم. انگار وجود و خواسته های خودم رو تازه داشتم پیدا می کردم. وقتی برگشتم خسرو خونه بود. میدونستم قراره داد و بیدادش رو بشنوم، ولی دیگه برام مهم نبود. همین که کلید انداختم و در رو باز کردم با چهره برزخیش روبرو شدم.
زیر لب سلام دادم و رفتم سمت اتاق که خریدامو اونجا بذارم که یهو صدای خشکینش رو شنیدم. به به زیبا خانوم، از این ورا. با چشمای خسته بهش نگاه کردم و گفتم باز چی شده خسرو؟ اومد سمتم و مچ دستمو تو دستش گرفت. اونقدر محکم فشار میداد که اش تو چشمام جمع شده بود. با همون حال قرید. باز چی شده؟ خوبه، کلمات جدید میشنوم، کارای جدید میبینم ازت. همه این هنرها رو از رفیقت یاد گرفتی؟ آره. دستمو محکم از تو دستش کشیدم بیرون و با یه آرامش ساختگی گفتم نه عزیزم، خیلی وقت بود خرید نرفته بودم. وسیله‌های زیادی لازم داشتم، طول کشید. در ضمن من بیرون ناهارمو خوردم. تو چیزی خوردی؟ و رفتم تو آشپزخونه. چشماش تا آخرین حد گشاد شده بود. شک نداشتم اگر میشد 2 تا شاخ رو سرش سبز میشد. با صدای وارفته از پشت سرم شنیدم که میگه چی؟ از این عادت‌ها نداشتی زیبا؟ کجا رفتی ناهار خوردی؟ پسر زیاد اونجا بود. وای زیبا، الان سکته میکنم. لبخندی زدم و گفتم تو همون پاساژی که رفتیم خرید یه فست فود کوچیک داشت، رفتم اونجا و یه پیتزا خوردم. نه، اتفاقا همه خانواده بودن. ولی تو هیچ وقت برای با من خرید اومدن وقت نداری خسرو جان. واسه همین تنها رفتم. خسرو نمیدونه سرشو به کدوم دیوار بکوبه. کاش میشد راهنماییش کنم و بگم همین دیوار آشپزخونه عالیه. بی حرف کتشو برداشت و رفت بیرون. نقاب بی تفاوتی افتاد و همونجا روی صندلی آوار شدم. زندگیم از هم پاشیده بود. مدام فکر میکردم بازم میشه با خسرو موند یا نه، ولی به هیچ جوابی نمیرسیدم. بعد از 10 دقیقه زل زدم به میز آشپزخونه از جام بلند شدم. رفتم تو اتاق. چشمم که به خریدا افتاد، لبخند کمرنگی نشست روی لبم. لباسا رو گذاشتم تو کمد و لوازم آرایشی رو هم روی میز آرایش چیدم. من رفتم یه دوش گرفتم و اومدم نشستم به آرایش کردن. یکی از لباسایی که تازه خریده بودم رو هم پوشیدم و جلوی آینه وایسادم. زشت نبودم. با آرایش بهترم میشدم. قدم متوسط بود. نه خیلی لاغر بودم نه توپلی. نمیگم همه چی تموم بودم، ولی اونقدر هم بد نبودم که خسرو بخواد بهم نارو بزنه. پوزخند زدم و یاد حرف آتوسا افتادم که میگفت زیباترین زن جهان هم که باشی، اگه مردت مرد نباشه بهت نارو میزنه. آهی کشیدم و رفتم سراغ کارم. از آتوسا هم خواستم دوباره مزاحم نرگس بشه و ببینه الان بهاره چی کار میکنه. سر شلوغ بود. واسه همین شماره نرگس رو بهم داد تا خودم باهاش تماس بگیرم. نرگس هم یه بهونه پیدا کرد و زنگ زد به بهاره. وقتی نرگس داشت برام تعریف میکرد، صداشو شبیه بهاره تو دماغی کرد و گفت عزیزم با خسرو بیرونم. منو باش فکر میکردم اونقدر حالش بده حتما داره تو مغازه هرس میخوره. توی تصمیم آنی به نرگس گفتم بیاد خونمون. قرار بود حالا نرگس و خسرو با هم رو در رو نشن، ولی دیگه نمیتونستم تحمل کنم. نرگس کلی سعی کرد منصرفم کنه، ولی نتونست. با آتوسا اومدن خونمون و هر سه با اضطراب منتظر اومدن خسرو بودیم. قرار بود نرگس رو به عنوان دوست صمیمی دوران گذشتم که از طریق آتوسا پیداش کرده بودم معرفی کنم. قیافه خسرو وقتی میدید نرگس اونجاست واقعا دیدنی میشد. مشغول صحبت بودیم که صدای قفل در اومد. نرگس چشماشو ریز کرد و گفت طبیعی باشو به صحبت ادامه بده. با اینکه دست و پام یخ کرده بود ولی خودمو خونسرد نشون میدادم. خسرو با دیدن ما همون دم در جا خشکش زد. نرگس هم با تعجبی ساختگی بهش نگاه میکرد. حالا وقتش بود. خسرو نمیدونست منو با اون ظاهر جدیدی که واسه خودم ساخته بودم نگاه کنه یا نرگسو که با چشمای گرد شده سر زده بود بهش. با لبخند رفتم سمتش و گفتم خسته نباشید عزیزم. ببخشید یادم رفت بهت بگم. به سمت نرگس اشاره کردم و گفتم نرگس شونی که از صمیمی‌ترین دوستای من که از طریق آتوسا پیداش کردم. سال‌هاست از هم بی‌خبر بودیم. واسه همین گفتم بیان اینجا یکم دور هم باشیم. و رو کردم سمت خسرو و گفتم نرگس جون، ایشونم خسرو جان همسر و پسردایی بنده که تو مردی و مردونگی هم تا نداره. بزرگترین شانس زندگی من ازدواج با ایشون بوده. خسرو در جا قرمز شد و با لکنتی که تا حالا ازش ندیده بودم رو به نرگس گفت سلام، حال شما؟ نرگس که معلوم بود از دیدن دستپاچگی خسرو حسابی لذت میبره با لبخند کجی گفت سلام، ممنون، عالیم. مگه میشه زیبا جون رو بعد از مدت ها ببینم و خوب نباشم؟ شما خوب هستید؟ خسرو با استیصال نگاش میکرد. حتی اگر چیزی نمیدونستم بازم با این نگاه ها مشکوک میشدم. خسرو با صورتی قرمز شده گفت ممنون، از آشنایی با شما خوشبختم. و رو به من کرد و گفت پس زیبا جان،
من با اجازت میرم و 1 ساعت دیگه میام که مزاحمتون نباشم. به حق چیزایی ندیده. خسرو الان باید با اخمای تو هم میرفت تو اتاق و در رو محکم میبست، نه اینکه اینقدر محجوب برخورد کنه. واسه همین با تعجب نگاش کردم که بدون از رفتارش حیرت کردم که نرگس با خنده گفت بفرمایید، خواهش میکنم، خونه خودتونه. ما هم کم کم باید بریم. فقط شما قیافتون خیلی آشناست. ما جای همدیگر رو ندیدیم. شکی ساختگی تو نگاهم ریختم و به خسرو نگاه کردم. هر لحظه رنگش تیره تر میشد و به کبودی میرفت. نمیدونست چی بگه که آتوسا به حرف اومد و گفت اتفاقا منم همچین فکری کردم اولش نرگس جون، ولی بعضی قیافه ها اینجوریان که انگار خیلی دیدیشون. بی خیال، بشین بقیه تولدتو تعریف کن ببینم. حیف شد من نبودم و با زیبا قرار داشتم. بعدشم که میدونی که جایی که بهاره باشه من نمیام. خسرو همچنان دم در داشت با بهت به حرفاشون گوش میداد. نرگس با شنیدن اسم بهاره زیر چشمی به خسرو که هنوز مات و مبهوت بهش نگاه میکرد نگاهی انداخت و با پوزخند گفت کاش میومدی و زیبا رو هم با خودت میآوردی آتوسا. آخه خیلی خوش گذشت به همه. بی توجه به خسرو به جمعشون اضافه شدم و گفتم این بهاره کیه که میگید نرگس جون؟ من نمیشناسمش. نرگس با دلسوزی نگام کرد و گفت یکی از دوستای منه که آتوسا باهاش میونه خوبی نداره. اتفاقا تازه نامزد کرده. اگه موافق باشی قرار میذارم هم آتوسا ریخت و قیافه جدیدشو بعد از نامزدیش ببینه، هم تو باهاش آشناشی. خسرو داشت پس میافتاد. بی حرف رفت تو اتاق، ولی حرکاتشو زیر نظر داشتم. روی موکت سکندری خورد و داشت میافتاد که دستشو از اوپن آشپزخونه گرفت. نرگس خندش گرفت ولی چیزی نگفت. و الحق و بالانصاف که آتوسا و نرگس خوب نقششونو بازی کرده بودن، جوری که مولای درزش نمیرفت. با صدای بلندتری صحبت کردم تا خسرو هم بشنوه و گفتم خب عزیزم، امروز میآوردیش با خودت. نرگس با خنده گفت ای بابا، دارم میگم آتوسا با این رفیق من زاویه داره. اون وقت تو میگفتی بیارمش اینجا، تازه خانوما داره میره کیش با نامزدش. آتوسا با صدای آروم لب زد بسه بچه‌ها، دیگه زیاده روی کردیم. الان گند قضیه در میاد. بهتر راجع به چیزای دیگه هم حرف بزنیم. نرگس سر تکون داد و گفت راستی زیبا، سر کار نمیری؟ مغموم گفتم نه جونم. آقا خسرو موافق کار کردنم نیست، وگرنه من از خدامه. خسرو با همون لباسای بیرون اومد رفت آشپزخونه و آب یخ از یخچال برداشت و یه جا سر کشید. حق داشت. گناهکار بود و هر لحظه ترس برملا شدن رازش رو داشت. یه کم دیگه با بچه‌ها حرف زدیم و قصد رفتن کردن. وقت اجرای نقشه دوم بود. با چشمک به آتوسا بهش فهموندم یه کاری کنه که آتوسا گفت راستی زیبا، آخرم این خریده که گفتی و نشونم ندادی. همون تیشرتی که گفتی واسه منم خوبه رو ببینم، اگه شد فردا برم بخرمش. نرگس سری گفت باشه، پس تا من برم ماشین رو روشن کنم تو هم بیا آتوسا. دیگه دیر شده، آقا خسرو هم تشریف آوردن خونه، درست نیست مزاحمشون باشیم. و رو به من گفت خیلی خوش گذشت عزیزم. امیدوارم دیگه گمت نکنم و این دوستیمون ادامه داشته باشه. بغلش کردم و زیر گوشش فقط گفتم ممنونم که انقدر خوبی نرگس جون. نرگس بعد از یه خداحافظی سرسری با خسرو از در رفت بیرون. من و آتوسا هم رفتیم تو اتاق. صدای خسرو رو شنیدم که گفت زیبا جان، من برم از ماشین یه چیزی جا گذاشتم بیارم میام. و بدون اینکه منتظر جوابم بمونه رفت بیرون. حدسمون درست بود. همه چی طبق نقشمون داشت پیش میرفت و من تو پوست خودم نمی گنجیدم و باورم نمیشد که نقشه آتوسا اینقدر خوب اجرا شده. الان حتما میرفت پیش نرگس و باهاش راجع به این که چیزی به هم نگه صحبت میکرد و نرگس هم صداشو ضبط میکرد تا مدرک داشته باشیم. از پنجره کوچه رو نگاه کردم. داشتم با هم حرف میزدن. گوشیمو برداشتم و ازشون عکس گرفتم. قلبم داشتم و از سینم بیرون میزد. آتوسا بغلم کرد و گفت زیبا، تحمل کن. هرچند قرار نبود به این زودی این کارو کنیم، ولی همین چند روز رو تحمل کن تا رسواش کنیم. همه مدارکو که جمع کردیم میری پیش دایی تو بهش نشون میدی. فهمیدی؟ بس هر چقدر از سادگی سو استفاده کرد. نفس عمیقی همراه با درد کشیدم و گفتم ازتون ممنونم. خود شماها رو گذاشت سر راهم که بفهمم دارم توی خیال خوش زندگی میکنم. بفهمم خیلی وقت حق زندگی ازم گرفته شده و حالیم نیست. دستمو فشرد و بعد از خداحافظی رفت. خودمو با جمع کردن ظرف و استکانا مشغول کردم تا اشکم نریزه. فعلا وقت وا دادن نبود. خسرو با چند دقیقه تأخیر اومد بالا. اخماش حسابی تو هم بود. با دیدنم گفت چقدر لباسات بهت میاد. لبخند زدم و چیزی نگفتم. این پا و اون پا میکرد که چیزی بگه. خودم پیش دستی کردم و گفتم
راستی وسایلتو آماده کردم واسه سفرت. کی میری؟ میدونستم بلیتش برای پس فرداست، ولی نباید به روی خودم میآوردم. با مکس گفت فردا میرم. تعجب کردم. چرا فردا؟ ولی به جاش مثل همیشه گفتم به سلامتی بری و برگردی. خسرو اومد سمتم و روی موهامو بوسید. متعجب از تغییر رفتارش برگشتم سمتش. با خنده چشمک زد و گفت اگه میدونستم انقدر لباسای خوشگلی گرفتی، اونقدر داد و هوا رو نمینداختم. خودمو با یه خنده تصنعی ازش جدا کردم و گفتم هیچ وقت نمیذاری توضیح بدم عزیزم. اول داد میزنی بعد توضیح میخوای. آروم گفت ببخشید خانومم. دیگه نتونستم تعجبمو پنهون کنم و برگشتم سمتش و گفتم جدی خودتی خسرو که داری عذرخواهی میکنی؟ لبخند زد. چیه؟ بهم نمیاد. چرا؟ اتفاقا خیلی بهت میاد. بی زحمت هر روز عذرخواهی کن. و تو دلم ادامه دادم وقت غلط کردنت هم میرسه عزیزم. صبور باش. دیگه از نزدیک شدم بهش چندشم میشد. حتی دستمو که میگرفت یاد دستای بهاره میافتادم و حالم بد میشد. دیگه به نظرم این زندگی ادامه دادن نداشت. نمیتونستم فراموش کنم. گاهی وقتا آدمان فقط میشنون یا میخونن که بهشون نارو زده شده. ولی من با چشمام همه چیزو دیدم. دیدم که دستشو بوسید. دیدم که بغلش کرد. و این دیدنا منو روانی کرده بود. جالب بود که خسرو هیچ چیزی از نرگس و دوستام نپرسید اون شب. صبح روز بعدش طبق معمول همیشه خسرو رو با قرآن و یک کاسه آب راهی کردم رفت. خسته شده بودم از تظاهر به اینکه هیچ اتفاقی نیفتاده. حالا که رفته بودم و میتونستم راحت خودم باشم. قبل رفتنش بازم تاکید کرد که برم خونه مادرم. منم گفتم بذار فکرامو بکنم بهت خبر میدم. اونم با عقل تکبوقی زد و رفت. رفتم خونه و سری به نرگس زنگ زدم. صدای خوابالودش که پیچید تو گوشم خجالت کشیدم از اینکه اون وقت صبح مزاحمش شدم و با خجالت گفتم وای ببخشید اصلا حواسم به ساعت نبود. ولی نرگس مثل همیشه با مهربونی گفت نه عزیزم اشکال نداره درکت میکنم. جانم. خجالت زده گفتم راستش میخواستم بپرسم دیروز خسرو چی گفت؟ نرگس که انگار خواب از سرش پریده بود با هیجان گفت تلگرامتو چک نکردی؟ گفتم نه اصلا وقت نکردم. چطور؟ پس همین الان چکش کن. سر خداحافظی کردم و وارد تلگرام شدم. یه صدا بود. بازش که کردم فهمیدم صحبت‌های دیروزشونو همون موقع واسم فرستاده. با استرس و دست لرزون بازش کردم. صدای خسرو بود که میگفت نرگس خانم میشه چند لحظه وقتتون رو بگیرم؟ بفرمایید میشنوم. اگه بالا چیزی نگفتم فقط به خاطر اینه که باید اول مطمئن بشم این وسط چه خبره بعد به بهترین دوستم همه چیزو بگم. صدای خسرو التماس داشت. خواهش میکنم چیزی به زیبا نگید. اونجوری که فکر میکنید نیست. نرگس هم با عصبانیت گفت اون وقت میشه بپرسم چجوریه؟ شما چند روز پیش با بهاره اومدی تولدم به عنوان نامزدش. چندین و چند بار خودم دیدمتون. اون وقت حالا میام خونه یه دوست دیگه هم میبینم اینجا به عنوان شوهرش من معرفی میشید. چرا نباید چیزی به زیبا بگم؟ کمی سکوت برقرار شد و بعدش خسرو چیزی گفت که چشمام از تعجب گرد شدن. خسرو با صدای مستعسل گفت نرگس خانم من و بهاره قبل از زیبا همو دوست داشتیم ولی خانواده هامون اجازه نمیدادن. خانواده اون چون من یه سرباز آسوپاس بودم و خانواده من چون زیبا رو برام در نظر گرفته بودن. ما مجبور شدیم از هم یه مدت دور شیم تا من کار و بارم ردیف شه. ولی بهاره تو اون مدت بهم گفت فراموشم کرده. منم با اینکه داغون شدم سعی کردم یه فرصت به خودم و زیبا بدم. همه دوستام و بعضی از پسرای فامیل میدونستن که من بهاره رو چقدر دوست داشتم. تا الان همه چی رو از زیبا مخفی نگه داشتم چون نمیخواستم آرامش زندگیم به هم بخوره. ولی چند وقت بعد از عقدمون دوباره سر و کله بهاره پیدا شد. دروغ چرا؟ منم دلم دوباره هواشو کرده بود. خبط کردم دوباره رابطمو باهاش شروع کردم. اما اونجا بود که تازه فهمیدم زندگی با عشق چقدر شیرین تره. حالا هم تو دورایی سختی گیر کردم. نمیتونم از زیبا جدا شم چون همه روابط خانوادگیمون به هم میریزه. نمیتونم به بهاره بگم ازدواج کردم و اونو از خودم دور کنم چون دوستش دارم. عاشقشم. نفسم از حرفایی که شنیده بودم و اون همه وقاحت بند اومده بود. یعنی من از اول یه بازیچه بودم، یه اجبار برای خسرو. صدای نرگس منو به خودم آورد که به خسرو میگفت آهان پس بفرمایید هم خدا رو میخواید هم خرما رو. واقعا بهاره چطور تا حالا نفهمیده شما زن داری؟ خسرو بازم با مکس جواب داد چون من هنوز نرفتم خواستگاری بهاره. نرگس با تعجب پرسید چی؟ اما بهاره خودش من گفت هم نامزد کردین. خسرو که کلافگی رو از تو صداش میتونستم بفهمم گفت اینجوری گفته که منم بتونه تو مهمونیاتون بیاره.
بهار هم خسته شده از این رابطه بلا تکلیف. نرگس پوزخندی زد. قدیما یادم بهاره یه مدت با یکی بود ولی میگفت خانواده‌اش مخالفن. پس اون شما بودی. حالا برنامه‌تون چیه واسه آینده؟ خسرو گفت نمیدونم. خودم هم گیر کردم. فقط خواهش میکنم فعلا چیزی به زیبا نگید. صدای نرگس نمی اومد ولی انگار سر تکون داده بود که خسرو با یه تشکر خشک و خالی رفت. صدا هم قطع شد ولی صداهای مغز من تازه شروع شده بودن، طوری که دلم میخواست مغزمو در بیارم بندازم دور تا بلکه یکم آروم شم. من از اول اجبار بودم. یعنی همه دوست دارماش الکی بوده. یعنی این همه سختگیریاش از روی غیرت نبوده. فقط میخواسته منو محدود کنه تا خودش هر غلطی دوست داره بکنه. شایدم منو مثل بهاره یه دختر دم دستی میدونسته که اینطور بهم سخت میگرفته که یه وقت مثل اون از دستش در نرم. داشتم دیوونه میشدم. نفهمیدم چقدر که دارم گریه میکنم. نرگس و آتوسا مدام زنگ میزدن و پیام میدادن ولی من حال جواب دادن نداشتم. 1 ساعت بعد صدای زنگ خونه اومد. خودشون بودن. در رو زدم و دوباره روی مو ولو شدم. دیگه نایه هیچ کاری رو نداشتم. آتوسا رو که دیدم کنارم بغلش کردم و اجازه دادم بغض لعنتیم دوباره سر باز کنه. خسرو از بچگی با وجودم عجین شده بود. چطور میتونستم با این کارش کنار بیام؟ چطور میتونستم این ننگ رو تحمل کنم؟ اصلا چجوری باید به بقیه میگفتم؟ نرگس با یه لیوان آب قند نشست کنارم و با ناراحتی گفت داری خودتو از بین میبری دختر. آروم باش. باید بهترین عکس‌العمل رو داشته باشی تا بعدم پشیمون نشی. ببین منو. اگه بابای بهاره بفهمه خسرو زن داره حتی توی محلشون هم راش نمیده. یعنی کافیه فقط من برم و بهشون بگم. اون وقته که همه چی تمومه. ولی همه چی بستگی به تو داره. تو میخوای بازم باهاش زندگی کنی یا نه؟ صدام خشدار شده بود. تو این چند روز که فهمیده بودم حسابی داغون شده بودم. با شنیدن حرفای امروزشم دیگه داشتم روانی میشدم. چطور میتونستم با این اجباری بودن کنار بیام؟ مطمئن بودم دیگه نمیتونم با خسرو زندگی کنم. دیگه حرمتی بینمون نمونده بود. با دیدنش فقط داغ دلم تازه میشد. با اطمینان و قصه جواب دادم نه، دیگه نمیتونم تحمل کنم کنارش باشم. من برای اون فقط یه زن اجباری بودم، نه عشق. پس دیگه جایی تو این زندگی ندارم. فقط قبلش باید خسرو تقاص دل شکسته منو پس بده. آتوسا متعجب نگام کرد و پرسید میخوای چی کار کنی؟ به میز زل زده بودم. با صدای آرومی گفتم انتقام بازی با احساسم و میگیرم ازش. نرگس با خنده گفت آفرین بهت، من که پایم. و با کینه ادامه داد خودم یه تجربه تلخ داشتم و میفهمم الان چه حسی داری. خیلی جالب و عجیب بود که هر ستاییمون تجربه تلخ نارو خوردن رو داشتیم. انگار سرنوشتمون شبیه هم بود و به هم گره خورده بود و حالا خدا هر ستاییمونو توی مسیر مشترک قرار داده بود. به نرگس گفتم ببخشید نرگس جون، فقط چند روزه با هم آشنا شدیم ولی به اندازه چند سال بهت زحمت دادم. فقط میشه ازت بخوام یه جوری از زبون بهاره بکشی که چرا خسرو یه روز زودتر راه افتاده؟ نرگس لبخندی زد و گفت خجالت بکش. من انگار چند ساله میشناسمت. این حرفا چیه؟ دوست آتوسا دوست منم هست. فقط 1 ساعت بعد وایسی. چون تا جایی که خبر دارم الان باشگاهه. 1 ساعت دیگه از باشگاه میاد بهش زنگ میزنم عزیزم. بعد از یکم حرف زدن و پذیرایی ازشون نرگس نگاهی به ساعتش انداخت و گفت تا الان دیگه باید از باشگاه اومده باشه. الان بهش زنگ میزنم. دست و پام یخ کرده بود. یه حسی بهم میگفت یه چیز ناخوشایند در انتظارمه. البته چه چیزی ناخوشایندتر از این که شوهرمو جلوی چشمای ناباورم دست و دست یه زن دیده بودم و بغلش. نرگس بهش زنگ زد و گوشیشو روی بلندگو گذاشت. بعد از 2 تا بوق برداشت. جونم نرگسی. پوزخند زدم. چه سر حال، چه خوش خیال. برعکس من بیچاره که شب و روزم یکی شده بود. انگار آتوسا فهمید چمه که دستمو گرفت و فشرد. نفس عمیقی کشیدم و به ادامه صحبتاشون گوش دادم. سلام بهاره جون، چطوری؟ بابا اینقدر زنگ نزن بهم. مزاحمم نشو. بهاره قشقش خندید و گفت میدونم بی معرفتم، ولی میدونی که چند روز درگیر سفرم. امروز هم خسرو قراره بیاد یه روز با بچه‌ها بریم باغ. تو هم میای؟ با این حرفش یه سکوت مرگبار بین هر سمون جاری شد. اگه میخواستم کاری کنم الان وقتش بود. به نرگس اشاره کردم به یه چند نفری میریم. نرگس هم با خنده گفت الان تعارف زدی یا جدی گفتی؟ بهاره خندید و گفت دیوونه، مگه با تو تعارف دارم؟ چون اکثرا زوج میان گفتم شاید تو دوست نداشته باشی بیای، وگرنه زودتر بهت میگفتم. نرگس با پوست لبش بازی کرد و گفت ببین منو میام، ولی 2 تا از دوستامو هم میارم. اشکالی که نداره.
بهاره که انگار خیلی هم خوشش اومده بود از این موضوع با هیجان گفت: نه جونم، چه اشکالی داره؟ خیلی هم عالیه. هرچی بیشتر باشیم بیشتر خوش میگذره. پس ایشالا آدرس واسط پیامک میکنن. بعد از خداحافظی باهاش هممون تو فکر رفتیم. آتوسا رو کرد به هم و گفت: واقعا میخوای الان بریم؟ خنده یه تلخی کردم. پس کی آتوسا؟ بذارم برن کیش خوشگذرونیاشونو بکنم، بعد همین امروز میریم. اما من با داییم میام. نرگس و آتوسا با جیغ گفتن: چی؟ ریلکس بلند شدم و گفتم: الان زنگ میزنم به دایی و بابام. بهشون میگم بیرون از شهر یه کاری دارم، ولی چون خسرو نیست اونا باید با هم بیان. بابام که حتما میاد، ولی داییمو سخت باید راضی کنم. هر جوری شده میارمشون. آبرو براش نمیذارم. حالا بشینین و تماشا کنین. جفتشون از کاری که میخواستم بکنم جا خورده بودن، اما حسابی هم به مزاقشون خوش اومده بود. ولی من تو دلم اون گریه میکردم. رسما داشتم سند جداییم رو امضا میکردم، ولی کاری بود که باید انجامش میدادم. هر طوری که شده. آرایش مختصری کردم و بهترین لباسمو پوشیدم. تو همون حین به پدرم زنگ زدم و طبق انتظارم سریع قبول کرد. کلیم ناراحت شد که چرا بهشون نگفتم که خسرو نیست و نرفتم خونشون. بعدش زنگ زدم به داییم. برخلاف انتظارم اونم سریع قبول کرد. آره دایی جان، تو جون بخوا عروس گلم. تو نبود خسرو هر کاری از دستم بر بیاد بهم بگو. بغضم گرفت. امروز همه چیز قرار بود تموم شه. آتوسا و نرگسم می اومدن، ولی با ماشین خودشون. 1 ساعت بعدش من تو ماشین پدرم به همراه داییم تو مسیر باغ بودیم. دایی با اکراه گفت: زیبا جان دایی، نمیخوای بگی چه کاریه، چه مشکلیه که خارج از شهره؟ با صدای لرزون گفتم: یه نفر رو باید ببینید. خواهش میکنم چیزی نپرسید دایی. تا چند دقیقه دیگه خودتون متوجه میشید. دایی زیر لب الله اکبری گفت و شروع کرد حرف زدن با بابا، تا اینکه بالاخره رسیدیم جلوی در باغ. دست و پام به شدت میلرزید. با بسم الله پیاده شدم و رفتم سمت در باغ. در نیمه باز بود، چون نرگس و آتوسا زودتر از ما رسیده بودن و در رو برای ما باز گذاشته بودن. وارد باغ که شدیم صدای خنده و شوخی و آهنگ می اومد. دایی و بابا بی حرف مات و مبهوت دنبالم می اومدن. و هی بابا زیر لب می پرسید: اینجا کجاست و چی کار داریم؟ داخل باغ دوره آتیش همه جمع شده بودن. آتوسا از دور اشاره کرد بریم اونجا. با هر قدمی که برمی داشتم خاطراتم با خسرو جلوی چشمام می اومد و آزارم میداد. اما دیگه همه چی داشت تموم می شد. هرچی نزدیکتر می شدیم قلبم بیشتر به لرزه می افتاد. بهاره بازوی خسرو رو گرفته بود و سرشو به بازوش تکیه داده بود. خسرو با وجود نرگس معذب بود، ولی چیزی نمیتونست بگه. آتوسا هم یه گوشه پنهون شده بود که تو تیررسه اونا نبود، چون اگر آتوسا رو میدید همه چی خراب میشد. چشمش که به ما افتاد روح از تنش جدا شد. پوزخند زدم و با نگاه سردم به پدرم و پدرش نشونشون دادم. داییم با دیدنش با داد گفت: مرتیکه بی غیرت، اینجا چه غلطی میکنی؟ و خیز برداشت سمتش. سیلی محکمی به گوشش زد که رد قرمزی کنار لبش دیده میشد. بهاره جیغ زد و با پررویی گفت: شما حق ندارید با خسرو اینجوری رفتار کنید. گناه من و خسرو چیه؟ عشق، علاقه. داییم هجوم برد سمتش و گفت: دختره بی حیا، خجالت نمیکشی؟ سر سفره پدر و مادرت بزرگ نشدی؟ جلوی زنش میگی عشق، میگی علاقه. بهاره یهو رنگ از رخش پرید و جا خورد و برگشت سمتم. با دیدنم بدنش شل شد و داشت میافتاد که یکی از دخترها سری دوید و زیر بغلش رو گرفت. خسرو سرش رو انداخته بود زیر و هیچی نمیگفت. پدرم با دستای لرزون اما قدم‌های استوار رفت سمتش و با صلابت گفت: سرتو بیار بالا، بگیر بالا، ببین زیبا رو، ببین و مرد باش و آبشو برو تو زمین. خسرو با شرم سرشو آورد بالا. نمیدونم چرا، ولی بهش لبخند زدم. با دیدن لبخندم چشماشو روی هم فشرد و من با بغض گفتم: دایی، کاش مجبورش نمی‌کردین با من ازدواج کنه. کاش با ازدواجش با این خانم موافقت می‌کردین. چرا وقتی میدونستین یکی دیگر رو دوست داره منو وارد زندگیش کردین دایی؟ چرا شخصیت منو نادیده گرفتین؟ چرا زندگی منو به تباهی کشوندین؟ دایی خجل و شرمنده سرشو پایین انداخت و با شرم گفت: الهی خدا ازم نگذره. ولی به علی قسم خودش موافق بود که اومدیم خواستگاری. جو اونجا به هم ریخته بود. صدای آهنگ خفه شده بود. آتوسا از پشت درخت اومده بود بیرون و کنارم وایساده بود و همه با تعجب و کنجکاوی داشتن ما رو نگاه می‌کردن. صدای حقیق بهاره به گوشم رسید. با لبخند تلخی گفتم: گریه چرا خانم؟ به هر حال مال تو میشه. نگران نباش. چون من به هیچ وجه مردی که بهم نارو زده رو تو زندگیم نگه نمیدارم. خسرو یه قدم جلوتر اومد و گفت:
زیبا. با چندشی نگاش کردم و گفتم از صدات حالم به هم میخوره. بهتره دیگه نشنومش. بهت زده نگام میکرد. این نسخه منو هیچ وقت ندیده بود. من همیشه یه عاشق فداکار گریه‌ای بودم که تا تعقیب توقی میخورد اشکم سرازیر بود. ولی دیگه تموم شد. پدرم اومد سمتم. دستمو گرفت و رو به داییم گفت حسین، اگه واقعا نمیدونستی گل پسرت هنوز دلش با یکی دیگه است بیا بریم. در غیر این صورت مثل یه مرد نامرد بگو میدونستم و بمون پیش پسرت. و دستمو کشید و دنبالش رفتم. دیگه کاری نداشتم اونجا. حالم هم خوب نبود و جلوی اون همه آدم احساس میکردم غرور و شخصیتم له شده. همین که تو ماشین نشستیم سری داییم خودشو به همون رسوند و نشست تو ماشین و با عصبانیت گفت را بیفت زودتر از این خراب شده بریم. تو راه هیچ کس حرف نمیزد. انگار سکوتی مرگبار بینمون برقرار شده بود. گوشی من اما مدام زنگ میخورد. اسم آتوسا، نرگس و خسرو مدام تکرار میشد. حوصله صحبت با هیچ کدومشون رو نداشتم. گوشی رو بی صدا کرده بودم که بابا و دایی اذیت نشن. همه چی اما حسابی به هم ریخته بود. به محض اینکه خانواده ها فهمیدن همه چی شلوغ شد. خسرو اومد خونه ما. خانواده دایی اینا هم بودن. ولی من حرفی باهاشون نداشتم. فقط با داد رو به خسرو گفتم پس دیگه نیا تا نه ببینمت نه صدا تو بشنوم. تو واسه من مردی. اصلا واسه چی اومدی؟ هان؟ تو که از نظر زندگی با عشق خیلی شیرین تره، پس چه مرگته؟ زندایی میونه رو گرفت و التماسگونه گفت عزیز دلم، الهی دورت بگردم. یه خبطی کرده تو بگذر. تو باور نکن حرفاشونو. میخوای زندگیتون به هم بریزه؟ با خنده عصبی گفتم دروغ از نظرتون زندایی؟ و گوشیو برداشتم و صداشو پخش کردم. با شنیدنش همه هنگ کرده بودن. بعد از اینکه تموم شد خسرو با استیصال گفت بگم غلط کردم خوبه؟ بگم شکر خوردم خوبه؟ چی بگم تا بگذری؟ اشتباه کردم. تو رو خدا. با یه آرامش تصنعی گفتم فقط به یه سوالم جواب بده. چرا الان دنبالمی؟ چرا دنبال برگردوندن من به اون زندگی نکبتی هستی؟ با کلافگی دست بر توی موهاشو گفت چون تازه فهمیدم از دست دادن چقدر سخته. رفتم جلو و بی حرف یه سیلین سرش کردم و با صدایی دورگه شده از خشم گفتم اینو زدم که بفهمی زنا اسباب بازی تو نیستن که هر سری با هر کدوم دلت خواست بازی کنی و بندازیشون دور. تو حرفاتو زدی، ناروتم زدی. این بار منم که تصمیم میگیرم واسه زندگیمون. از اون ماجرا و اون روزی که همه اومده بودن خونمون یه هفته‌ای میگذشت. خسرو اما هر روز زنگ میزد و پیام میداد. ولی جوابی بهش نمیدادم. نمیخواستم بلاکش کنم. به عمد بلاکش نمیکردم. چون خوندن التماساش برام لذت بخش بود. نه برای بخشش، برای زجر کشیدنش. مدام پیام میداد و میگفت تازه فهمیده بدون من نمیتونه. تازه فهمیده خونه بدون من جهنمه. ولی من این جهنمو براش لازم میدونستم. هرچند من مطمئن بودم چون بهاره ولش کرده اومده سراغ من. ولی اون اصرار داشت که پشیمونه. یه روز با آتوسا تو ساعتی که مطمئن بودم مغازه است رفتم خونه که وسایلمو جمع کنم. اما از شانس بدم خسرو خونه بود. بی توجه بهش رفتم سراغ اتاقم. آتوسا وقتی فهمید خسرو خونه است بیرون ایستاد و نیومد. خسرو که منو تنها دید دنبالم اومد و با لحنی که صلابت گذشته رو نداشت گفت خوش اومدی به خونه زیبای من. از ته دل زدم زیر خنده عصبی که از 1000 تا گریه غم انگیزتر بود. و وسط خنده گفتم زیبای تو؟ من دیگه زیبای تو نیستم. خسرو دستمو گرفت و گفت تو رو خدا زیبا، یه فرصت دیگه بهم بده، جبران میکنم. دستمو از دستش کشیدم بیرون و گفتم باشه، فرصت میدم. یهو با تعجب نگام کرد و گفت جدی میگی زیبا؟ لبخند تلخی زدم. آره، فرصت میدم، اما شرط داره. سری گفت چه شرطی؟ هر چی باشه قبوله. با ناراحتی و بغض گفتم زمان رو برگردون عقب. پکر گفت چی؟ تند گفتم میگم زمان لعنتی رو برگردون به عقب، به قبل از شب مهمونی. نه، اصلا به قبل از زندگی با خودت، به قبل از ازدواجمون، قبل اینکه بله کوفتی رو بهت بگم و وارد زندگی نکبتت بشم. میتونی؟ اگه این کارو بتونی بکنی منم تو زندگیت میمونم. اما نمیتونی، پس دیگه کاری با هم نداریم. خسرو که حسابی معلوم بود ناامید شده سر جاش نشست و دستشو به سرش گرفت. تون وسیله هامو گذاشتم داخل ساک و بلند شدم برم که شنیدم گفت تو که بیرحم نبودی زیبا. ببین حال و روزمو. با پوزخند نگاهی بهش انداختم. حال و روز تو گردن من ننداز. اینا به خاطر بهار خانومه، نه من. برو رازیش کن با هم زندگی کنی. تو که خوب بلدی دروغ گفتنو.
یه جوری بهش دروغ بگو که باورش بشه هیچی بین من و تو نبوده و من اصلا زن تو نبودم تا قبول کنه و زنت بشه. آره جونم، بیرحم نبودم، ولی تو منو تبدیل کردی به یه آدم بیرحم. اینا رو گفتم و در رو محکم به هم زدم و بیرون رفتم. تو ماشین آتوسا اما شکستم و گریه کردم. دیگه لازم نبود نقاب بی‌تفاوتی بزنم به چهرم. تصمیممو گرفته بودم. فقط و فقط جدایی. هرچی بیشتر میگذشت به جای اینکه آتیش دلم بخوابه، شعله‌ورتر میشد. خانواده‌ها سعی داشتن آشتیمون بدن. البته به جز پدرم. اون تنها کسی بود که موافق جدایی بود. واسه همین پشتم بهش گرم بود و رفتم تقاضای طلاق دادم. ولی قبلش مهریه کمی هم که داشتم رو گذاشتم اجرا. 14 تا سکه. به خاطر پولش نبود. فقط میخواستم دلم آروم کنم. حال و روز خوبی نداشتم و افسار زندگیم از دستم خارج شده بود. بین همه اعضای خانواده بحث و کدورت پیش اومده بود. ولی واسه من ذره اهمیت نداشت. من زندگیمو باخته بودم. 4 تا دونه فامیل که چیزی نبود. همه چی روی دور تند افتاده بود. از نرگس شنیده بودم بهار حالش خیلی بده و دیگه جواب خسرو رو نمیده. قرار شد جوری نشون بدیم که انگار نرگس خیلی خبر نداشته از موضوع تا رابطش و بهاره به هم نخوره. هرچی نباشه دوستش بوده و قدمت دوستیشون بیشتر از من بوده. همین که تونست اونو از یه رابطه اشتباه بیرون بکشه، دوستی رو در حق بهاره و علل خصوص من تموم کرده بود. پدرم دیگه خسرو رو به خونه راه نمیداد. مادرم 1-2 بار خواست با هم صحبت کنه و بگه بی خیال طلاق بشم، ولی پدرم باهاش برخورد کرد و نذاشت ادامه بده. بالاخره چند وقت بعد که از نظرم خیلی طولانی شده بود، روز دادگاه رسید. خسرو زده بود زیر همه چی و مدعی بود هیچ کاری نکرده و نارویی به من نزده، ولی همه مدارک و شاهدایی که داشتم بر علیهش بود. دادگاه سعی داشت آشتیمون بده و گفت با گرفتن تعهد بی خیال طلاق بشم، ولی من دیگه نمیتونستم باهاش زندگی کنم. من همه احساس و عشقمو پای کسی گذاشته بودم که فکرش از اول ازدواجم به کس دیگه‌ای بود و من به هیچ وجه دلم نمیخواست این خطا رو دوباره تکرار کنم. یه هفته از دادگاه گذشته بود که خسرو یه روز سر راهم سبز شد. با کلافگی راهمو کش کردم، ولی اون ولکن نبود. اومد جلوم وایساد. با حیرت نگاش کردم. چشماش اشکبار بود. تعجب رو از چشمام خوند و گفت: زیبا، خودت باش. دلم برای زیبای قبلی تنگ شده. من احمق نادون بودم که ندیدمت. انقدر همیشه خوب و خانم بودی، فکر کردم همیشه اوضاع همین جوری میمونه. تو رو جون هر کسی که دوست داری بازم باش. اون خونه ی لعنتی وقتی تو نیستی دیوونم میکنه. بعد مدت‌ها دلم برای چشمای غمگینش لرزید. به خودم که نمیتونستم دروغ بگم. ته ته دلم هنوز ته مونده ی احساسم بهش مونده بود. ولی نه اون قدری که بتونم ببخشمش. بی حرف راهمو کشیدم و رفتم. حتی دیگه توان حرف زدنم نداشتم. از همه چی و همه کس خسته بودم. روزهام که سالتبار میگذشت. حتی آتوسا و نرگسم نتونستن حالمو عوض کنن. ولی خبری شنیدم که بعد از مدت‌ها باعث شد جا بخورم و نگران شم. داییم سکته کرده بود و تو CCU بستری بود. مادرم وقتی شنید از حال رفت. هممون به هم ریخته بودیم. سری رفتیم بیمارستان. همه پریشون احوال بودن. خسرو دور از همه به دیوار تکیه داده بود و سرشو بهش چسبونده بود. حتما احساس گناه میکرد. همه زیر لب برای سلامتی دایی ذکر میگفتیم و دعا میکردیم. هر کس به هر چیزی که اعتقاد داشت متوسل شده بود. تا اینکه بالاخره بعد از 2-3 روز که CCU بستری بود، دکتر گفت خدا رو شکر همه چیز اوکی شده و حال دایی به ثبات رسیده و میتونیم کم کم منتقلش کنیم به بخش. اون روز از شدت خوشحالی خدا رو شکر کردم. اینکه دایی تونسته بود از این مرحله بگذره واقعا واسم خوشایند بود. خسته و کوفته از 2-3 روز رفتن و اومدن میخواستم برگردم خونه که گفتن میخواد منو ببینه. همه سنگین نگاه میکردن، به خصوص خسرو. زیر چشمی نگاش کردم و رفتم سمت اتاق دایی. با دیدنم به سختی لبخند زد و با صدایی که گرفته بود گفت: بیا جلو عزیزم، بیا بشین اینجا. و با چشم به صندلی کنار تختش اشاره کرد. با قدمای سنگین رفتم سمتش. همین که نشستم گفت: همیشه آرزو داشتم تو عروسم باشی. راستش از چشمات میخوندم خسرو رو دوست داری. و چی بهتر از این؟ با خودم میگفتم پسرم با زنی ازدواج میکنه که دوستش داره. و چی قشنگتر از این؟ این یعنی خوشبختی پسرم. خانوم بودی و صبور. از بچگی یه جور دیگه دوستت داشتم. عین دخترای خودم. ولی الان عذاب وجدان داره منو از پا در میاره. کاش بهت میگفتم که بهاره‌ای هم وجود داشته. ولی خدای بالا سر شاهده وقتی خسرو موافقت کرد و گفت تو رو میخواد، فکرشم نمیکردم هنوز به اون دختره فکر کنه. از اون روزی که با هم دیدمشون خواب و خوراک ندارم. الانم نمیخوام بهت فشار بیارم. ولی اگر راه داره بازم خانومی کن.
و یه فرصت دیگه به این ولد ناخلف من بده. حدس می‌زدم اینو بگه. واسه همین سرمو پایین انداختم و گفتم دایی جان، احترامتون واجبه. حرفتونم برام حجته. ولی شما یه بار گول ظاهر خسرو رو خوردین و فکر کردین واقعا منو دوست داشته. ولی دیدین که چی شد؟ خب از کجا معلوم که دوباره دروغ نگه؟ از کجا معلوم این همه جلز و ولز زدناش به خاطر بهاره نباشه؟ ندایی، نمیتونم رو زندگیم قمار کنم. من یه بار فکر کردم تصمیم درستی گرفتم که عاشق پسر شما شدم. اما حالا میفهمم اشتباه کردم و دیگه نمیخوام و نمیتونم که باقی زندگیم رو با شک و تردید زندگی کنم. خسرو از بهاره دل سرد شده که اومده دوباره من. چه تضمینی هست که دوباره بهاره بهش رجوع نکنه و این وسط دوباره زندگی من تباه نشه؟ دایی چشماش بعد از شنیدن حرفای من بی‌فروغ شد و با غمی سنگین گفت باشه دایی جان، زندگی خودته، صاحب اختیارش خودتی. امیدوارم خوشبخت باشی. با گریه خداحافظی کردم و زدم بیرون. هر چقدرم خسرو صدام زد جوابشو ندادم. به سرعت میرفتم. حتی نمیدونستم کجا دارم میرم. اونقدر راه رفتم که باهم درد گرفته بود. تا اینکه بالاخره یه آژانس گرفتم و برگشتم خونه. بعد از کلی دنگ و فنگ و کارای اداری بالاخره خسرو کوتاه اومد. دیگه مهریه رو هم حتی نخواستم. فقط میخواستم همه چیز تموم شه. از بلا تکلیفی خسته شده بودم. روزی که رفتیم محضر برای جدایی بدترین روز زندگیم بود. خسرو با ظاهری که اصلا به گذشته ها شباهت نداشت با چشمای قرمز و گود افتاده پای دفتر رو امضا کرد. حلقه رو که بهش پس دادم با صدای ضعیفی گفت حلقه‌مو بهت پس نمیدم. تو هم نده. این آخرین خواسته منه. بذار ته دلم امید داشته باشم. خواستم چیزی بگم که گفت خواهش میکنم زیبا. اگر اینجا فقط به خاطر اینه که پدرم قسمم داد راحتت بذارم. ولی من این حلقه رو هیچ وقت از دستم در نمیارم. با طعنه گفتم چی شده که یه شب عاشقم شدی؟ لبخند تلخی زد. اشتباه نکن. من تو رو دوست داشتم. فقط چون از گذشته عقده داشتم فکر میکردم اون راه درسته و باید با اون باشم. اونقدر همه تو اون سالایی که مجرد بودم جلوم وایساده بودن و مخالفت کرده بودن که حالا که قدرت دست خودم بود و خودم صاحب اختیار خودم بودم میخواستم یه جورایی به خودم و همه ثابت کنم که من میتونم با بهاره باشم، با اونی که از قبل میخواستم. ولی زیبا، همونطور که همه عشق تو یه شب به تنفر تبدیل شد، دوست داشتن من نسبت به تو هم وقتی فهمیدم دارم از دستت میدم به عشق تبدیل شد. اونقدر که دیگه اسم اونو هم نمیخوام به زبون بیارم. حالم از حرفاش به هم میخورد. احساس میکردم داره بازی میده. دلم داشت میترکید. ولی وقت کم آوردن نبود. حرفاشو بی جواب گذاشتم و اومدم بیرون. باید حالم خوب میشد. ولی نشد. سخت بود اعترافش. ولی انگار یه تیکه از وجودمو تو اون محضر جا گذاشتم. من از وقتی یادم میومد همیشه عاشق خسرو بودم و دل کندن از این عشق واسم سخت بود. حلقه‌ای که ازم پس نگرفت هنوز تو دستم بود. چرا درش نمی آوردم؟ چرا حالم خوب نبود؟ از اون روز به مدت یه هفته مریض تو رخت خواب افتاده بودم. همش تب داشتم و هزیون میگفتم. طوری حالم بد شده بود که به خسرو گفتم بیاد بدیدنم. وقتی از در اومد به خیال این که همه گذشته فقط یه خواب بد بوده با بغض گفتم اومدی خسرو؟ یه خواب بد دیدم. خواب دیدم به هم نارو زدی و از هم جدا شدیم. یهو چشماش اشکی شد. اومد سمتم. از جام نیمخیز شدم و بغلش کردم. یادم نبود دیگه محرمش نیستم. تو اون حال بد و تب و هزیون هیچ چیزی یادم نمی اومد. اونم جوری منو بغل کرده بود و به خودش میفشرد که انگار میخواست تو هم حل بشیم. تازه داشتم به آرامش میرسیدم که با حرفی که زد انگار از بالای یه ساختمون 100 طبقه افتادم زمین. عزیز دلم، خب چرا ازم جدا شدی؟ چرا به خودت و خودم اینقدر سخت گرفتی؟ هان؟ تازه اونجا بود که فهمیدم همه چیز واقعیت داشته و خواب نبوده. سری از بغلش اومدم بیرون. با حسرت به هم دیگه نگاه میکردیم. خیلی سخته. خیلی سخته که هنوز ته قلبت دوستش داشته باشی ولی دیگه نتونی کنارش بمونی. با صدایی گرفته فقط گفتم برو خسرو، برو بیرون. و از اون شب بعد دیگه شدم یه آدم دیگه. بیشتر وقتا تو اتاقم بودم و سکوت رو به شلوغی ترجیح میدادم. منی که یه روز عاشق شلوغی بودم حالا ازش بیزار بودم. انگار روحمو از دست داده بودم. تو هیچ مهمونی خانوادگی شرکت نمی کردم که اتفاقی چشمم به خانواده دایی نیفته. اونقدر حالم داشت روز به روز بدتر می شد که آتوسا به دادم رسید و منو برد پیش روانشناس. اونم تشخیص داد افسردگی دارم. میگفت بعد از طلاق این چیزا طبیعیه و باید حتما برم پیش روانپزشک تا قرص تجویز کنه. چون حالم خیلی بد و وخیم بود.
با مراجعه به روانپزشک و قرصایی که واسم نوشته بود و مصرفشون کمی گیج و خواب‌آلود می‌شدم. ولی رفته رفته حالم داشت بهتر می‌شد. هرچند هیچ وقت دیگه به زیبای قبلی تبدیل نشدم، ولی دیگه افسرده هم نبودم. هنوز که هنوزه دورا دور خبر خسرو رو میگیرم. یکی دوباره اتفاقی دیدمش که با دیدن حلقه ازدواجمون تو دستش دلم یه جوری شده. منم هنوز حلقمو نگه داشته بودم، ولی دستم نمینداختم. 2 سال از اون روزا میگذره. من توی شرکت مشغول به کار شدم و خسرو هم مغازه‌شو گسترش داده. هنوز گاهی از دور میرم ببینمش. با وجود نارویی که بهم زد و اون صحنه‌هایی که پیشش دیدم، هنوزم که هنوزه نمیتونم به کسی جز اون فکر کنم. تو این مدت 1-2 خواستگار برام اومد، اما به محض اینکه مادرم با هم مطرح میکرد اونقدر جیغ و داد میکردم که پشیمون میشد. دایم و مادرم هنوز با هم در ارتباطن، ولی به خاطر من رفت و آمد خانوادگی نداریم. فقط در حد تماس با همن. گاهی با خودم میگم یعنی طلاقم اشتباه بوده، ولی به نتیجه‌ای نمیرسم. از طرفی حسم به خسرو هنوز سر جاشه و از طرف دیگه نارو زدنش ذهنیتمو نسبت بهش تغییر داده و هیچ جوری نمیتونم بهش اعتماد کنم. هرچی که بود الان هر کدوم کاروبار خودمونو داریم، ولی زندگی نه. هر دومون هنوز به گذشته تعلق خاطر داریم و من ادامه زندگیمو سپردم به زمان تا ببینم برام چه خوابهایی دیده. عزیزای دلم، ممنونم از اینکه تا پایان این سرگذشت منو همراهی کردید و ازتون ممنون میشم اگر بگید شما اگر به جای زیبا بودید چی کار میکردید؟ آیا خسرو رو واسه همیشه فراموش میکردید یا یه فرصت دیگه به خودتون اون میدادید؟ عزیزای دلم، امشب دوباره تولد داریم. تولد یکی از شما مهربونای خوشقلبم، پریسای قشنگم، دختر مهربون تابستون. تولدت مبارک. امروز فقط روز تولد تو نیست، روزیه که خدا یکی از قشنگترین و مهربونترین آدماشو به دنیا هدیه داده. نمیدونی چقدر خوشحالم که تو رو دارم، چون تو واسم فقط یه دوست نیستی، عین خواهرمی. خواهری که همیشه از بودنش آرامش گرفتم. ازت ممنونم که همیشه با یه قلب پر از عشق و مهربونی کنارم بودی. وجودت یکی از قشنگترین اتفاقای زندگی منه و امیدوارم هیچ وقت از کنار هم دور نشیم. آرزو میکنم تو سال جدید زندگیت خدا هر چیزی که دلت میخواد و به بهترین شکل برات رقم بزنه و همیشه آدمای خوب دورت باشن. درست همونقدر خوب که خودت واسه همه هستی. بی نهایت دوستت دارم قشنگم. و از طرف خودم و همه مهربونهای کانال دوباره تولدتو تبریک میگم و از راه دور روی ماهت رو میبوسم بهترینم.